باشه خیلی خوب، ولی من مسئولیت گزارش پیشرفت بعدیش رو به عهده نمیگیرم. بچه‌تون همینطوری باز میترسه. بچه‌ای هم که بترسه هیچ وقت عملکرد خوبی نداره. قربان شما واقعا حالتون خوبه؟ آره خوبه. 4 تا پراتا الان میارم. آقا مجید، اعتصاب که حتما میشه. این بیشرف فکر کرده کیه؟ 5 روز که واحد بستشه سهام سقوط میکنه. خیلی عوضیه. آدمای ما رو میخره، بهشون پول میده، اما دستمزد ما زیاد نمیشه. این دفعه تکرار کنه از چشم خودش دیده. پراتای این ما نظر چی منه. شد؟ الان میارم. از دفترش خبر داریم؟ باز افتاده دنبال یه دختر دیگه و همه پولا رو داره برای اون به باد میده. میدونستین تازه شوهرم داشته؟ دخترم طلاق گرفته اومده پیش این. همونی که تا آوردش بهش ترفی داد دیگه.